اسکندر تو کجایی؟ من توی دانشگاه منتظرت هستم. همه چی حل میشه، تو فقط بیا دانشگاه. خداحافظ. رحیم چی شده؟ وقتشه که بیاد. جانان، فریده میخواد باهات حرف بزنه. چی شده فریده؟ بهت میگم. رحیم ببخشید، تو برو، من میام. من نمیرم. وای خدای من، لطفا سعی کن بفهمی، قضیه ممکنه بالا بگیره. لطفا بهم اعتماد کن، خواهش میکنم. برو. فریده هر چی میخوای بگی زود بگو، من باید برم. ببین جلوی رحیم نمیتونستم حرف بزنم، برای همین گفتم بره. موضوع چیه؟ بهت میگم. چی میخوای بهم بگی فریده؟ اصلا متوجه نمیشم. برای چی جلومو گرفتی؟ تا سوء تفاهمی که تو ذهنت رو سریعتر برطرف کنم. رحیم فکر کنم پاک داری دیوونه میشی. دلم برات میسوزه داداش. جانان ببین، رحیم فکر میکنه دارم راضیت میکنم که باهاش ازدواج کنی. من ازت خواهش میکنم بهش نگی که من طرف اسکندر رو گرفتم و درباره اون حرفی نزدم. منظورت چیه فریده؟ آخه مگه تو دلیل نامزدی من با اسکندری؟ به رحیم بگو من دارم کاریو میکنم که به صلاحمه. باشه، کاملا حق با توه، باید اینو بگی. اما رحیم نباید قضیه اسکندر رو بدونه. نامزدیو به هم بزن. حتی اگه نامزدیو به هم بزنم، فکر کردی جانان با تو نامزد میکنه؟ این دیگه مشکل ماست. دفعه پیش جانان نجاتت داد، ولی این بار میکشمت. تو گفتی، منم شنیدم. حالا ببینیم چی میشه. این یعنی رحیم ازت خواست بیای پیش من؟ اصلاً خودم اومدم پیشت. وقتی با خبر شد مجبورم کرد با این هدف بیام پیشت. اما هرچی به نظرم درست بود و بهت گفتم. بعدشم ناخواسته گفتم که راضیت میکنم، اما اون داره بهم اصرار میکنه. اون کیه که داره تو کارای من دخالت میکنه ها؟ واسه جانان هر کاری میکنم. اون همه زندگیمه. فقط اون مهمه. فریده برو بهش بگو اون توافق نامه رو امضا کرده. بخواد به هر شکلی تو کارای من دخالت بکنه، اگه دفعه پیش آزاد شد این دفعه دیگه هیچ کس آزادش نمیکنه. من دیگه میرم. آخه رحیمو چی کار کنم؟ چطور بهش توضیح بدم؟